میدونید شروع کردن همیشه راحته، ولی چیزی که کار رو مشکل میکنه ادامه دادنه. بچه ها وقتی هدفتون رو مشخص کردید حتما استمرار داشته باشید و هدفتون رو پیگیری کنید و ادامه بدید. مطمئن باشید که موفق میشید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. در این جلسه من میخوام بهتون 10 تا ابزار رو آموزش بدم که هر رویت کاری باید بدونه. پس تا آخر ویدیو رو حتما ببینید. اگر جلسه گذشته رو ندیدید لینکش رو در بالا و هم در دیسکریپشن میذارم و همچنین لینک کانال رو برای دسترسی راحت تر به تمام آموزش ها در دیسکریپشن میذارم. حتما چک کنید. اگر تا به این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردی لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشنز رو فعال کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید. اوکی، بدون معطلی let's jump into Revit. مورد اول، من اینجا براتون یه دیوار کشیدم که این مورد رو براتون توضیح بدم. دوستان، مورد اول اینه که شما هر آبجکتی، چه دیوار باشه، چه در باشه، چه فرنیچر باشه، انتخاب کنید و نگهش دارید. میتونید در هر جایی که بخواید جابجاش کنید و قرار بدید. اینو چجوری میتونید تنظیم کنید؟ معمولا در تنظیماتش این فعال هستش. از حالت دیوار خارج میشم. در این گوشه سمت چپ یه علامت ارو داریم، مودیفای. وقتی که بازش میکنی اینجا drag element on selection اکتیوه که اگر این اکتیو نباشه و تیکشو بردارید شما نمیتونید این کار رو انجام بدید، یعنی drag and drop نمیتونید انجام بدید. مورد دوم، در مورد دوم راجع به مبحث پین میخوایم با هم صحبت کنیم. یه سری المنت ها هستن که باید سر جای خودشون قفل بشن و پین بشن و از جاشون تکون نخورن، مثل گریدز ها. پس بریم ببینیم که چجوری میتونیم یه گریز رو پین کنیم. گریز رو انتخاب میکنیم، وارد تب مودیفای میشیم یا شورتکاتش رو میزنیم PN، یا اینکه میریم از اینجا، این گزینه ای هست که تبیه پینه، اینو میزنیم و این گرید به صفحمون پین شد و دیگه قابل جابجا کردن نیست، ولی بقیه گریدز ها کامل جابجا میشه و این باعث میشه که ما دچار معضل بزرگی در پروژه هامون بشیم. پس با همیشه اینو یادتون باشه، میتونین شما همه گریدز ها رو و همه چیزهایی که بهش احتیاج دارید که پین باشه سرشون پین کنین. پس الان ما میایم یه دونه گریدز رو انتخاب میکنیم، select all instance رو میزنیم، visible in view رو میزنیم و همشون رو پین میکنیم رو صفحه. این علامتی که اینجا ظاهر میشه یعنی اینکه این گریدز ها پین شدن به صفحه. اگر بخوایم هر المنتی رو جابجا کنیم، هم میتونیم از روی همین علامت کلیک کنیم روش، آن پینش کنیم، هم میتونیم اینکه بریم اینجا انتخابش کنیم و به این تب مودیفای و آن پین رو بزنیم، و هم این که میتونیم بعد از اینکه انتخاب کردیم UP رو بزنیم که آن پین بشه. دوستان، بریم مورد سوم. در مورد سوم میخوایم راجع به مبحث تین لاین صحبت کنیم. براتون یه دونه دیوار کشیدم و یه سکشن ازش گرفتم. بریم وارد سکشن این دیوار بشیم. بیاین حالت وایر بذاریم و روی حالت مدیوم. بچه‌ها، ما در قسمت تولبار کویک اکسس یه گزینه‌ای داریم به اسم تین لاین که اگر این تین لاین فعال باشه تمام خطوط برش رو شما با ضخامت میبینید. شورتکاتش هست TL که اگر TL رو بزنین ضخامت خطوط با حالت عادی برمیگرده. این ضخامت خطوط هیچ تأثیری در پرینت نداره و فقط به صورت بصری شما در پروژهتون میتونید خطها رو به صورت واضح‌تر ببینید، ولی بهتر این که قبل از اینکه پرینت بگیرید حتما تیر رو خاموش کنید تا ضخامت واقعی خطوط رو شما در نظر داشته باشید. مورد چهارممون اینه که شما اگر بخواید هر محیط بسته‌ای رو ترسیم کنید به صورت دستی، مثل فلور یا دیوار یا توپو سرفیس یا توپو سالید، حتما باید تمام تقاطع‌ها بسته باشه، هیچ تقاطعی باز نباشه و یا هیچ تقاطعی بیرون نباشه یا حتی هیچ خط اضافه ای ما بیرون نداشته باشیم، چون پیغام بهتون میده که شما نمیتونید، یعنی یه ارور بهتون میده، میگه نمیتونید که
اسکیجتون رو تموم کنیم. پس کانتینیو میزنیم، اینو تریم میکنیم TR، دوباره اوکی میکنیم. میبینید الان دوباره پیغام داد که شما یه خط اضافه اینجا دارید. پس اینم پاک میکنیم و اوکی میزنیم و فلارمون رو رسم میکنیم. دوستان بریم مورد پنجم. مورد پنجم الاین کردنه. الاین کردن در روید یعنی دو تا کامپوننت رو، دو تا آبجکت رو در راستای هم قرار بدیم. حالا چجوریه؟ یا باید وارد تب مودیفای بشی و گزینه الاین که به این شکل هست رو بزنی و یا AL رو بزنید و وارد الاین بشید. مودیفای AL یا این گزینه رو میزنید. ابتدا باید اون آبجکتی رو انتخاب کنید که میخواین آبجکت دوم هم راستای اون قرار بگیره. من میخوام این دیوار هم راستای این بشه، پس اول اینو انتخاب میکنم، بعد میام دومین دیوارم رو انتخاب میکنم یا دومین آبجکت هم انتخاب میکنم و این دوتا هم راستا میشن. موردی که اینجا وجود داره، وقتی که این علامت قفل رو بزنیم، دو تا آبجکتی که با هم دیگه الاینش کردیم با هم دیگه کانسترینت میشن و دیگه با هم جابجا میشن. ببینین از حالت الاین میام بیرون، این دیوار بیارم پایین، این دیوارم آش جابجا میشه. میبینین کاملا به هم دیگه وصلن. برای مورد ششم براتون یه پلن کوچیک 3 طبقه رسم کردم که ازش یه سکشن گرفتم. وارد سکشن میشیم. مشکلی که ما اینجا داریم میبینیم اینه که تمام دیوارها از داخل سقف‌ها عبور کردن که در حالت اجرایی فقط دیوارها حالت سفت کاری به سقف‌ها میرسن. پس باید ما این مشکل رو در رویت هم برطرف کنیم. چیکار میکنیم؟ از تب مودیفای حالت جیومتری جوین رو انتخاب میکنیم. میزنیم رو زمین، میزنیم روی دیوار، یا اینکه دیوار رو انتخاب میکنید زمین رو انتخاب میکنید و در کل پروژه باید این کار رو انجام بدید تا زمین و دیوار همدیگر رو در جای مناسب خودشون قطع کنن. میبینین الان به حالت درست و اصولی در اومد و تمام. مورد هفتم دوستان، ما در روید یک گزینه‌ای داریم که میتونیم به صورت موقتی یک المنت رو حذف کنیم. این المنت میتونه هر چیزی باشه. دیوار رو انتخاب میکنیم یا هر موردی که میخوایم حذف کنیم. اینجا یه علامت عینک هست، اسمش هست temporary hide and isolate. وقتی میزنید چند تا گزینه باز میشه. اگه hide element رو بزنیم فقط المنت مورد نظر که انتخاب شده حذف میشه. یه کنترل زی بزنم، دوباره انتخابش میکنم، دوباره علامت temporary hide isolate رو میزنم. اگه isolate element رو بزنیم اون یه دونه المنتی رو که انتخاب کردیم برای ما به صورت تنها و isolated نشون میده که اگر بخوایم روش ویدی ایجاد کنیم، لایه‌ای بهش اضافه کنیم یا هر تغییرات خاصی بهش بدیم که در جلسات آینده اینها رو هم یاد میگیریم، بتونیم راحت این کار رو انجام بدیم. دوباره کنترل زی میزنم، دوباره المنت رو انتخاب میکنیم، روی علامت عینک میزنیم. بچه‌ها اگر بیایم هاید کتگوری رو بزنیم تمام المنت های این کتگوری رو هاید میکنه. دقیقا به این صورت. به جای کنترل زی زدن میتونیم به حالت ریست تمپرری برگردیم و مورد آخر المنت رو انتخاب میکنیم. تمپرری هاید آیزولیت رو میزنیم، آیزولیت کتگوری رو میزنیم. فقط کتگوری مربوط به المنتی که انتخاب کردیم رو آیزولیت میکنه و بقیه رو حذف میکنه، هاید میکنه به صورت موقت. و اینجا حواستون باشه یه صفحه باز میشه به اسم صفحه temporary hide isolated که اگر ما بریم reset temporary hide رو بزنیم دوباره همه چی به حالت اولیه برمیگرده. بریم به مورد هشتم.
ما در مورد هفتم یاد گرفتیم که موقتا چجوری بتونیم یه المنتی رو به صورت هاید در بیاریم. گاهی اوقات پروژه انقدر سنگینه وقتی کارمون با قسمتی از پروژه تموم میشه میخوایم تا آخر پروژه که بخوایم پرینت بگیریم یه المنتی رو یا المنت هایی رو به صورت هاید در بیاریم که این مسیرش متفاوته. اول المنت مورد نظر رو انتخاب میکنیم، رایت کلیک میکنیم، هایدین ویو، المنت رو میزنیم و دیگه اون صفحه چیز رو نداریم. ما اینجا هاید المنت رو نداریم و به راحتی میتونیم کار کنیم و در آخر پروژه بهش دسترسی خواهیم داشت. بهتون میگم که چجوری. دومین مسیر برای هاید کردن اینه که شما المنت رو انتخاب کنید و برید به تب مودیفای. در قسمت این پنل مودیفای این علامت ببینید چراغ رو بزنید. وقتی اینو میزنید چند تا حالت اینجا باز میشه که این هاید المنت که فقط المنت مورد نظری که انتخاب شده رو هاید میکنه، هاید کاتگوری کل کاتگوری این المنت رو پاک میکنه که ما الان بخوایم یه المنت رو فعلا به صورت موقتی هاید کنیم و تا آخر پروژه این هاید رو داشته باشیم. برای برگشت المنت هایی که به صورت دائمی هاید شدن یه علامت چراغ این پایین هست، میزنیم یه صفحه ریویل براتون باز میشه و نشون میده که چه المنت هایی رو در داخل پروژه هاید کردید. انتخاب میکنید المنت مورد نظر رو، رایت کلیک میکنید و آن هایدش میکنید، آن هاید المنت و چراغ رو خاموش میکنید. دوستان بریم با هم دیگه مورد نهم رو داشته باشیم. مورد نهم دیتیل لاینه، در تب انوتیت قرار داره و فقط در همون ویویی که هستید قابل مشاهده و قابل استفاده هست و اصلا در حالت تریدی قابل استفاده نمی باشد. این رو حتما به خاطر داشته باشید. وقتی دیتیل لاین رو میزنیم یه دونه پنل جدید برامون باز میشه که ما میتونیم هم از حالت درا استفاده کنیم هم لاین استایل، یعنی هر چیزی که بخوایم میتونیم رسم کنیم، لاین استایلش رو مشخص کنیم که یه بک‌گراندی از چیزی که میخوایم رسم کنیم داشته باشیم و بعدا میتونیم پیک لاین کنیم و هر چیزی که روش بخوایم رسم کنیم. مثلا من این مستطیل رو پیک میکنم و لاین استایلش رو میذارم روی، فقط در همین لول قابل مشاهده است. پس انوتیت دیتیل لاین یا DL شورتکاتشه، یه رو میزنیم، میتونیم لاین استایل رو عوض کنیم و هر چیزی که بخوایم رسم کنیم. خب دوستان بریم به مورد آخر، یعنی مورد دهم. مورد دهم در تب منیج قرار داره و در پنل ستینگ و در قسمت ادیشنال ستینگ. وقتی ادیشنال ستینگ رو باز میکنیم لاین استایل رو اینجا داریم و وقتی کاتگوری لاین رو باز میکنیم میبینیم که انواع لاین های مختلف رو ما اینجا داریم که شما میتونید ضخامتش رو تغییر بدید، کالرش رو تغییر بدید و پترنش رو تغییر بدید و حواستون باشه که اینجا وقتی اینو باز میکنید بیشترین ضخامت روی 6 و کمترین ضخامت روی 1 قرار داره و هر رنگ دلخواهی رو میتونید به این بدید و هر پترن دلخواهی. و این هم از مورد آخر. خب دوستان به پایان جلسه رسیدیم. در این جلسه 10 تا از ابزارهای بسیار کاربردی برای رویت کارها رو کامل یاد گرفتید. میدونم که در طول پروژه خیلی بهش نیاز دارید و ازش استفاده میکنید. اگر تا این لحظه سابسکرایب نکردی لطفاً همین الان سابسکرایب کن. همچنین این ویدیو رو برای دوست مهندست و دانشجوی عزیز معماری و همچنین حوزه ساخت و ساز شیر کن و اگر سوالی در طول آموزش براتون پیش اومده حتما کامنت کن که پاسخگو هستم. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.